دنبال بیبی هستم، میخوام به سرپرستی بگیرم. کی بیبی؟ جان وقتی که دستای تو خونمو در میزنه. چرا فکر میکنم اول ویدیو یه کاری که میخواست انجام بده؟ سالیتم میادش همیشه تا خوب کنه حال تو، خنده میشه به جای غم دیگه رفیق فاب تو، صابس گرایم کن و بگو نریز صاب تو، شاده باشی با اون که میخوایم هدیه ما به تو. سلام علیکم به کانال سالیتام خوش اومدید. ویلکامن. میگن قیمت خاویار شده کیلویی 200 میلیون تومان. حالا میپرسی برای چی؟ برای اینکه رفتی بازار یه وقت بالاتر نکنن باشد داداش، در جریان باشی. قیمت ها رو بدونین که گرونتر نخرین. بله مثل دیگه. اون پوست سوسمار بود، طرف پوست سوسمار رو در می آورد میگفت این کروکودیل این پوست سوسماره فقط 3 میلیارد تومان. فقط 3 میلیارد. نمیدونم چرا هر وقت اسم سوسمار رو میشنوم یاد اون آهنگ سوسماست. بی معطلی بزنیم بریم سما رو ببینیم. سمپلوری گردی دارم امشب، سمپلوری گردی دارم امشب. آجی پشمام چه زومی داره آیفون. زوم سامسونگ رو ندیدی؟ چرا زوم کردی تو خونه ما حرومزاده؟ من فکر نمی کنم زوم کرده بود، فکر میکنم دوربین گذاشته بود تو اتاق خوابه، داشت خارمادرتو دید میزد. حالا ویدیو رو میتونی خودت چک بکنی. همیشه یک نفر هستش که با آیفون لجه و به شدت فن سامسونگ و بالعکس خیلی هم هستن که فن. آره ولی خب سامسونگ هم خیلی انگار سر کل دارن طرفدارش. یکی زده ختنه فوری دور میدون آزادی، ولی خب آزادی تو داداش با اون دالزال نباید بنویسی. به نظر من داداش تو باید به جای ختنه فوری سریعتر خودت بری داداش کلاس اول دبستان آزادی رو به دوباره اون معلم دیات بده. زده شنا کردن ممنوع. داداش شنا نکن. داداش شنا رو نکن. داداش شنا نکن. وای طرف زده قدرت ادبیات فارسی. واقعا هم همینه. یعنی فعل و فاعل و مصدر و ضمیر و نمیدونم متفق الغیر و هر هیچ کلمه‌هایی که ما داریم تو زبان فارسی رو، یعنی اگه یه نفر بخواد از خارج از ایران بخواد زبان فارسی رو یاد بگیره واقعا تو رنگ جزء 4-5 تا زبان سخت دنیایی. اصلا گیج میشه. مثلا آره دیگه، یعنی چی مثلا تو میگی سرما خوردم، یا مثلا چرا خواهر رو مینویسی خواهر ولی خواهر خونده میشه و خیلی چیزهای دیگه که بعداً بهش میپردازیم. یکی زده دتس پارسی. بله امتحانش کنید زبان فارسی رو. بیاد اگه این سنگر رو بنزم تو اون چقدر بهم میدی؟ چون میدم به. چون میدی؟ خودت گفتی ها؟ آره. داداش دنبال بهانه میگردی یا قشنگ مشخصه؟ بهانه رو انداختی خودت. یکی زده ادامهش کی میاد این فیلمه. طرف زده پارت 2 کی میاد. یکی زده نه به تستوسترون. تو خود حجابتون رعایت حجابتون رو رعایت کنید. حجابتون اصلا براتون مثل سپر داره عمل میکنه. دیدین که حجابتون رو رعایت کنید لطفا، وگرنه
این بلا سرتون میاد. یکی زده این تله رو بذاریم واسه چشمای ناپاک خودتون. واقعا این تله رو باید بذاری یه چشم بذاری جلوش، چشه البته اون کسی که داره ناپاک نگاه میکنه. دوست داری چه وقتایی پیشت باشم؟ به وقتش که نباشی پول نمودت فرق نمی کنه. اینی یادت باشه مشتی بفرست بره. وای خیلی مغزاتون بود واقعا. ردیه که اینجور چیزا رو درست میکنی. نوشته آروغ متحرک. یکی نوشته که آروغ پرمعنی. وقتی یه لور میخواد معرفی کنه ولی از کوره در میره. عزیزم میخوام خانواده‌ام بهت معرفی کنم. معرفی کن. یا بوام من، یا برادر من، یا دام من. چی میگی؟ گیجم کردی؟ گیجم نکردم، خانواده‌مه کسکه. چی؟ برداشت گفتش که این مادرم این خواهرم این بابام گفت چی میگی گیجم کردی، ولی گیجم کردی به لوری یعنی گوه جمع کردی. واقعا من معذرت میخوام از لورای عزیز، ولی خب دیگه یکی که حالا هم زبون خودتون نیست و باش آشنا میشیم باید کاملا به ادبیات لوری آشنا بشه که دیگه این اتفاقا بینتون نیفته. زده یعنی میخوای همیشه شاد باشی و بخندی با لور جماعت بچرخ. واقعا گیجم کردی. میدونی مذهبی ها به داگستانی چی میگن؟ سجده‌ای. سجده‌ایمون نشه. سجده‌ایمون نشه. بگو مثلا آشقای با آش خانومه میگه سجده‌ایمون نشه. یه عید فطر آش خانوم یه سجده‌ایمون نشه. عجب. پلیس فتا به ما گیر داده که باید همه پستامون رو پاک کنیم. حالا چیزی که برای من جالبه اینه که شما اگر برید عکسای ما رو نگاه کنید، مدل هایی که ما برای عکاسی انتخاب کردیم سایز 36 38 و 40. اگر قرار باشه پلیسی به ما گیر بده، پلیس اسکینی باید به ما گیر بده، نه پلیس فتا. آره دیگه، پلیس فتا پلیس چاقاست، پلیس اسکینی باید به اینا گیر بده. من اینو نفهمیدم. ای خدا سوسماس بذاره دیتور. ببین بعضی از به آلمانی میشه اوبرستسن، خب ترجمه باید بکنم من، یعنی یه سری کلمات و یه سری من اصلا حواسم به اون فتا، من رفتم تو عمق قضیه که چرا فتا باید گیر بده. اصلا خدایا من تو هر چی شانس داشتم توی خانوم گرفتن تو زندگی شانس داشتم. 7 دولت راحتم. اینقدر شما ساده دله. اسکینی باید گیر نده. چی گفتم دوباره بزنش کن. میذارمش تو کانال، خودت برو دوباره ببین. باورم نمیشه بعد این همه زحمت بالاخره توییتا بهم پیام داد. دهنت سرویس، انقدر رفتی توییتا رو تگ کردی، توییتا بهت زده داداش دیگه ما رو تگ نکن، مادرت اون پستا انقدر ما رو تگ نکن. یکی زده نوشته ما منتظر نتیجه کار شگفت‌انگیز شما هستیم، دارش انگیزه میده. یکی نوشته چطوری بهش بگیم این افتضاحو. یکی زده نوشته تگ شدن ما باعث افتخار. با من دارم اونو میخونم. خب باشه. یکی نوشته تگ شدن ما توسط شما. یکی نوشته تگ شدن یکی نوشته تک شدن ما توسط شما باعث افتخار ماست. خواهش می‌کنم، خیلی ممنونم از اینکه اینقدر شما افتخار دادی به توییتا داری تگش می‌کنی. داداش دست در نکنه، شماره حسابتو بده. خدایا دنبال بیبی هستم، میخوام به سرپرستی بگیرم. کی بیبی میشه؟ جان میدونی یادت افتادم؟ یادت کی؟ مهران مدیری تو فیلم مرد هزار چهره بود میگفت جان. برمیگشت و گفت جان. بعد یکی نوشته شوگر نشبات. حالا ما اینجا نشستیم مسخره بکنیم ملتو، ما اینجا داریم فان میکنیم، یعنی هدف ما خنده شما. خودشونو مسخره میکنه.
آره دیگه، یعنی باعث مسخره شدن خودتون دارین میشین ای ملت. بعد یکی نوشته سلام من سیگنالم. من احساس میکنم این کانال و این پیج بنده خدا رو با این پیجای فارکس و ترید و اینا اشتباه گرفته، ما سیگنال بده بهش. اتفاقا خانومم فیبر نوری بود. فیبر نوری. هست دیگه بریم بعد. آقا همیشه یه رفیق داریم که 3 سال از بقیه عقبه، حالا که 17 اومده تازه رفته 14 خریده. آقا یه سوالت دارم، ما 3 نفریم امشب هم با همیم، درست یا نه؟ آره. اگر ما 2 نفر به تجاوز کنیم حاضری به جاش 17 بگیری تو که اینقدر آیفون دوست داری؟ آره. بابا دارم شوخی میکنم. کثافت من اینجا به حسن تجاوز کنی؟ اول به ما گفت چرا پسرا اینجوری شدن؟ خیلی از این ویدیوها دارن زیاد درست میکنن. آره من احساس دیگه دارم نگران میشم. من احساس میکنم دارن توی هوا یه چیزایی قاطی میزنن. خب یعنی جایگاه مرد و زن داره قاطی میشه، یعنی تستوسترون و هورمونا رو یکم توش هوا دارن دست میگیرن. اکسیژنی که وارد بدن میشه باعث یک سری ساختارهای اشتباه سلولی و فضا سلولی و اینا داره میشه که چی دارم میگم الان من احساس میکنم خاویار 200 میلیونی خوردن زده به سر. احتمالش هستش. یکی زده رفیقای منن ها اینا، یکی زده آیفون 14 شرمندتی. واقعا تو باید میزدی آیفون 17 شرمندتی. سلام، چی دارین گوش میدین؟ علیرضا قربانی. بها خیلی عمو راست بود. با اعتماد نفس کامل یهو گفت علیرضا قربانی. این داستان عموی راستگو. یکی نوشته وقتی عمو داشت هیچ کس گوش میداد. یکی نوشته خب اون جایی که نمیخونه رو دوست داره. یعنی از بچگی داری صداقت رو به بچت یاد میدی یا خدا وکیلی. یکی زده رفیق بیکلک مادر. من فکر میکنم اون بیشو باید برداره این قسمت. یکی زده ذخیرش کردم بزرگ شد نشونش بدم. برات دارم خانم محترم. چقدر خفن بود. فن تو زد داداش. یعنی من نمیدونم این یارو رو که دارم میبینم یاد اون بنده خدا تو اسکوید گیم دارم میفتم. خیلی شبیه اونی که تو اسکوید گیم هست نشده؟ حالا شما اگه فکر می‌کنید شده کامنت بذارید. دستگیری باند معروف رو ببینیم. دستگیری یکی از بزرگترین قاچاقچیان مواد مخدر کشور به همراه 37 نفر از اعضای باندش. رئیس پلیس مبارزه با مواد مخدر با اعلام این خبر گفت عبدالهادی باهویی در سال‌ها الهی بگردم چقدر بهشون میاد. احساس میکنم نمیدونم چرا ولی سگه نور اذیتش میکنه به خاطر بخوابه چشمن گذاشته 2 تا قرص جلوفن خورده. چقدر مظلومه اونی که چشمن گذاشته. اصلا خیلی انگار راضیه. واقعا انگار چی بود؟ قاچاقچی بود. قاچاقچی بود. الان تهش در میاد که رو آشپزخونه شیشه داشته. یکی زده آقا من گردن میگیرم. این عزیزای دل رو بدشون کنید. واقعا خیلی گراه. الان سند میارم براشون میکشنشون بیرون. اگه یادش بره که بعد با من داره وای. سلام آقا، خسته نباشی. سلام بفرمایید. یه شونه تخم مرغ میخواستم. چه گوشتی؟ یا اینو میگه بچه گوش بفرمایید. شونه تخم مرغ میگه هستش. باشه. آقا چرا تو؟ آخه خانومه به این قشنگی، به این جذابی، به این با کلاسی و کراشی فقط تخم مرغ برمیداره؟ نگران پول نباش، برو گوش بردار، ماهی بردار، هر چی دلت بخواد بردار، من اینجا هستم. حالا که اصرار میکنید باز. خانوم یه آقای اینجا بودن نیستن؟ شوهرم هستن، تغییر شیفت دادن رفتن نهار. مشکلی نیست من حساب میکنم. آخه باش. خدا بهتون برکت بده، بازم پیش ما بیاین.
رفت. بله خیلی باهاش میخندیدی یا حواسم بهت هست. بابا اون یه دونه شونه تخم مرغ میخواست، من بهش 5 تا قلم جنس دادم. وا بده خانم. سلام آقا، خسته نباشید. یه دونه مرغ میخواستم. بچه خانم جذابی، کل مغازه متعلق به شماست، هر چی میخوای بردار. وای خوب بوده. حالا مثلا یکی بیاد باز فند اینو بزنه. میزنن مشتریا و کاسبا الان دیگه خیلی زرنگ شدن، ولی این بنده خدا من فکر می‌کنم چک داشت، بازارش خراب بود دیگه، دست زنش رو توی این وضع کسادی بازار با هم دیگه گذاشتن توی کاسه و خیلی هم خوب فن کارسازی. یکی زده کلک رشتی به روایت تصویر. یکی زده داداش روششو به ما هم یاد بده. کثافت بزنم اون خون نجستی، بچه مردم زدی. خدا ازت نمیده. یعنی با این انتخاب‌های ویدیوهای شما نوید محمدزاده اینا رو ببینه، دست این ادیتور رو برمی‌داره میبره میذاره تو جشنواره کن، تو دست اون بابایی که داره اون جایزه ها رو میده. خدا وکیلی. یکی زده رحم لفت گروپ. یکی زده بعد میگن چرا بارون نمیاد. واقعا موقع امتحانم اینطوری بود، همونی که نمیخوندی میومد. آفرین. همونی که تو نخوندی اولی نبود، دومی 6 تا مثلا نمره هم داشت، 3 تا نمره هم داشت. چرا واقعا چه قاعده قانون خاصی داشت که تو اگه همه کتابم میخوندی میدی مثلا اونایی که خیلی مهمه نمیمن، ولی همونی که نمیخوندی میومد سراغت. آره با توضیحات زیاد. ای خدا رو شکر که اون دوران مدرسه زود تموم شد. زده چقدر ترسناک، حتی دیدن این کلیپ هم استرس داره. اشاره بمیری، فقط همین بهت میگم. اشاره لعنت بشی انشالله. آقا شورت ها کچلوار نگیرید. البته خانوم، این فروشنده خانومه، اون شورت هم زنانه است. داداش کچلوار هم بگیری احتمال داره یارو پس نگیره. بعد شما شورت رو رفتی پات کردی مالیدی به هر جا و ناجایی، بعد اومدی یارو بس هم بگیره. دست شما در نکنه، الان میرم تن مانکن میکنم برات. واقعا جلو بازو فرار از خرید. سارا من از فردا میخوام برم باشگاه، تمرین دارم. آره. اصلا گفتن یه ویروس خیلی خطرناکی اومده همه باشگاه تعطیل شد. جدی میگی؟ خب میرم سیم میگیرم تو خونه تمرین میکنم. اسم حرکت نخر از بغل کراس اووره. اگه بتونی درست گل حدس بزنی یه هفته بده اجازه میدم بری خونه مامانت. معلومه دیگه گل تو اینه. درست بود. آخ جون من دیگه شما رو انتظار همسایه ها از سر و صدای روز بتون ریزی. خیلی خوب بود. یکی زده همین صدا هم نده مرسی. وقتی با دخترها بحث میکنی تموم نمیشه تا صبح بحث زده چرا فکر میکنم برعکس بحث کردن با پسرها اینجوریه؟ یعنی چی؟ یعنی زده با پسرها هم که بحث میکنی به این نتیجه میرسی که نباید بحث بکنی، هیچ نتیجه‌ای نداره. آره خب واقعا هم همینطوریه. جدی میفهمی؟ عجب. چقدر بامزه بود. قشنگ بود. حق. این تا صبح که هیچی، تا قیامت هم این پلانکو ادامه میده. آره دیگه این اصلا دیگه پایین نمیده، خوش میشه تو هم حالا.
فکر کنم نمیتونست بنده خدا کفششو در بیاره. خیلی همیشه همینجوری مثل سارا به تصاویر دید داشته باشید. قشنگ زاویه قشنگ رو در نظر بگیرید. آره اصلا بگین کفشش چه رنگی بود میخوام اینو بدونم. وقتی که دستای تو خونم رو در میزنه دل من پشت دیوار از خوشی پر میزنه تو میتونی قبامو خوب کنی. چرا فکر میکنم اول ویدیو یه کاری که میخواست انجام بده کار میخواست بکنم؟ هیچی. قشنگ بود که. آره خیلی قشنگ. نه جدی چی کار میخواست بکنم؟ من نفهمیدم. هیچی منم نفهمیدم. زده خودم روم نمیشه چیزی بگم، کامنتی هم نیست که لایک کنم. خود دختره زده؟ همین کسی که این کاری کرده. طرف زده هر چی رفتم پایین کامنت مورد نظر رو ندیدم آقا ندیدم. بلندترین زن جهان رو میخوام براتون بیارم. یعنی اینقدر بلنده یارو یه یاروی دیگه هم برای پاهش جا میشه. طرف چه خوشحال بودش از اون ناراحت میشه. احساس میکرد از شکم مادرش تاریخ شده یا اومد گفت اومدم به دنیا. لایکی هم آخرش نشون داد. با من آماده شیم بریم خاک سپاری شوهر سومم. مواد لازم چقدر خوشگل شده. اومگاد شونا فکتش از رو گونه هم همینطور. چشمم اشکی شد. خیلی ناراحت هم بودی مشخص بود اصلا ناراحتی زیاد. زده قطعا بعد از دیدن این تیپ شوهر چهارمی هم به دام خواهد افتاد. به دام خواهد افتاد و دام که هیچی به یه جای دیگه بعد خواهد رفت. زده چه خوب که سالوادور دالی هم با خودت میبری. این باید یه خوشگلی برنه برش قدیرم وقتی دیدمش نسکردم شاید اون دامنی که اول دستگاه دیواری گرفته بودم باید قشنگی برنش برای من اینم خریدمش که توی سایل بعدی و توی فستیوال بعدی بشم با این بپوشم. نظر شما چیه؟ به نظرتون با یه قدرش قدیرم با این دامنه یا بگیم ببینم اتاقش چه رنگی بود؟ بگرانده اتاقش چه رنگی بود؟ بعد جالبه اینکه زده نظرتون رو بگیم رفته توی پیجش کامنت ها رو بسته، یعنی اصلا هیچ کس نمیتونه نظر بده. قضیه همون خاویاره است بکنم. یکی زده تا یه آفتاب آب میاد میره قلبم برات. یکی زده ما که اصلا کاری نداریم چی کار میکنیم، ما توجهمون اصلا جای دیگه بود. برای صداقت این آقا دست بزنیم. منم و هدفونم میخوام فقط چک کنم بعد به تو فکر کنم میگی دیوونه شدم فکر کنم بزا بگم خوله بزا بگم خوره بغدست و رو الکله اصلا بزا برمم بزا تنهاشی. شما اول اینکه موزیک رو اصلا کامل حفظ نبودی. آره حداقل موزیک تا بسمش میری موزیک رو یه بار قشنگ گوش کن. بعد دوم این که شما جواب سارا رو که چند دقیقه پیش پرسید و داری میدی دیگه، چرا پسرها اینجوری شدن چرا دخترها اینجوری دارن میشن واقعا، یعنی اصلا قیافه هاشون استایلاشون. И именно та самая хитрость, которая есть у этого Толика, это то, что с одной стороны он кажется абсолютно плоским, но если пройтись немного дальше, мы видим, что само здание сделано вытянуто климом, таким классным образом. И те, кто писал этот дом... من فکر کردم تصویر هنگ کرده. اینقدر پسرها مردها به مناطق و اماکن تاریخی و گردشگری علاقه دارن. اصلا داشت دقت میکرد ببینه داره چه اطلاعاتی بهش. بله این اصلا نون خوردنش یادش رفت. وقتی بعد سانس آقایون میری باشگاه. رو هوا گیر کرده بود نمیتونست بیاد پایین. زده آقا تعادل داشته باشین لطفاً.
یعنی میگه سبک داره کار میکنه، یک وزنه رو داره خیلی سنگین میزنه که البته اینجوری نیستش، تو همه باشگاه همه مدل هستش که طرفدار کار میکنه. آره دیگه طبیعیه. آقایون محترم باید بعد از باشگاه به حالت قبل برگردونن همه دستگاه ها رو دیگه این مشکل هم پیش نیاد. آره دیگه یهو میاد باشگاه میبینی یکی از خانمای ورزشگاه بالا پشت بوم چی شد؟ داشتم سیمکش پشت بازو کار میکردم پرت شدم بالای پشت بوم آویزونی شدم نمیتونه بزنم. آقا ویدیوهامون تموم شد. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. خیلی دوستتون داریم. یادتون باشه که با کامنتاتون میتونین کلی بهمون انرژی بدین. شب و روزتون بخیر باشه. مراقب خودتون باشید. سالی فقط به فکر شادی شماست. چیزی